بهترین قصه‌ای که شنیدم میخواهم آن را برای شما بازگو نمایم. قصه‌ای که تا به حال شاید نشنیده باشید. در یکی از دولت‌های عربی پزشک می گفت روز جوان 30 ساله‌ای با نام محمد که مادرش را بغل کرده بود به نزدم داخل شد. مادرش از پیشش می گریخت، روی مالش را از سرش می انداخت و محمد آن را درست می کرد. مادر دست محمد را می گزید، زخمی می کرد، بر سر و روی محمد توف می کرد، ولی محمد لبخند می زد. مادرش روی مالش را می انداخت و به مثل دیوانه ها می خندید. اطراف میز پزشک دور می زد. پزشک از محمد پرسید این کیست؟ محمد گفت این مادرم است. پزشک گفت چرا چنین می کند؟ گفت او دیوانه است، از مادر دیوانه به دنیا آمده است. پزشک گفت او چگونه تو را به دنیا آورده است؟ محمد گفت پدر بزرگم او را به عقد پدرم در آورد با امید آن که فرزند به دنیا بیاورد. پدرم همان سال اول طلاقش داد. او حامله شد و مرا به دنیا آورد. از 10 سالگی مادرم را خدمت می کنم. برایش طعام می پزم و رخت خوابش را درست می کنم. وقتی خواب پایش را به پایم می بندم از ترس اینی که از پیشم فرار نکند. پزشک گفت چرا او را به نزد من آوردی؟ محمد گفت مریضی قند و فشار خون دارد. مادر محمد همین طور می خندید و هیاهوی کرده می گفت چیپس می خواهم، به من چیپس بده. محمد هم به او چیپس می داد، ولی مادرش به سر و روی او توف می کرد و محمد با لبخند پاکش می کرد. پزشک پرسید مادرت تو را نمی شناسد؟ گفت نه، به خدا که نمی داند که من فرزندش هستم، اما خداوند می داند که او مادرم است. مادرش به او گفت دروغگو، چرا مرا به مکه نمی بری؟ گفت پنجشنبه می برم مادر جان، مگر نگفتم که پنجشنبه می برم؟ پزشک گفت این که مکلف نیست، یعنی احکام خداوند به او فرض نیست چون که او دیوانه است. او رو برای ادای عمره می بری؟ گفت بله، هر وقت که بخواهد او رو می برم. نمی خواهم که وقتی از من چیزی می خواهد در حالی که می توانم آرزویش را برآورده سازم کوتاهی نمایم. بعداً محمد و مادرش رفتند. پزشک در را بست و گریه تلخی کرد. گفت من درباره نیکی به مادر خیلی زیاد شنیده بودم، اما جوانی که مادرش او را نشناسد خدمتش می کند تا خداوند بین آنها فیصله کند، واقعا مظهر زیبای از نیکی و بهترین خصلت خوب انسانی است. می توانست مادرش را به تیمارستان ببرد، اما او می خواست با مادرش همراه باشد تا دروازه بهشت در زندگیش برای او باز بماند. برادران و خواهران عزیز، قدر مادران را در زندگی بدانید.